اینجا ببینید پلان منزل اول نیست تقریبا ما پورا کردیم که بعد از ویژوالایزیشن اینجا باز در قسمت آخر میکنیم. در این قسمت اینجا شما اینجا از آربیت آف میکنیم در پلان میشه که ما بخش ماشین که ما کردیم اینجا آف کنیم که بعدا بودید ما میتونیم که مطالب اینجا ما کار کنیم. یہ شما انجام میتونید. حالا شما اینجا منزل اول اینجا خلاص کنید، یعنی کار منزل اول تکمیل کنید. وقتی کار منزل اول اینجا که تکمیل کردین شما این منزل اول تمام بشه سلکشن میگیرین برش میگین کپی یا به این طریقه اینجا بیا شما دیگه قسمت میگین فاینل سلکت یک طور بعد شما کذا رقم استفاده میکنید. مثلا این رقم میشه که فاینل سلکت میگید برش میگید که آل تایپ یا برش میگید مثبت تمام سیستم وقتی سلکشن میگیره و یا بدون از اینجا میتونید که اصلا این ساره سلکشن بگیرید و برش میگید که کنترل سی یا دایرکت منو میگیرید و بگید که کپی. بعد اینجا شما در سکند فلور میگین इसी सेकंड फ्लोर के ऑन करने से बोलो शमो वर्ष में कि कंट्रोल वी जैसे मुझे बताते हैं कि वर्ष में के कंटिन्यू वक्त कंटिन्यू करते हैं जैसे बलौन मंजिल अवल एक कर करते हैं मंजिल दो बार तो नहीं ना आता है तो मंजिल दो में जैसे मौज जीना ना धरे जीना रखो द पुलिस जैसे शमो द F5 हमें देनी जैसे در منزل دوم جسد شما چی هم نداره، انسانکاری هم شما نداره چون شما سلب انداختین البته میکنه. یه شما انتخاب میکنید از آربیت آف بیرون میکشید بالای دینی کرسی منزل اول سلکشن میگیریم و واپس میکنیم. با این ترتیب میشه منزل دوم تکمیل میشه. با اون شکلی که ما ضرورت داریم این قسمت دیگه زینه هم ما نداره میشه. زینه هم شما اول در قسمت سکند فلور میاد سکند فلور کامل میشه دیگه قسمت بالای این قسمت سلکشن میگیرید قسمت پاک میکنید. وقتی که پاک میشه به پایپ میرید یک قسمت ما نداریم صرف دروازه هم برش آسان کردیم و این شکل میشه منزل دو یعنی دی سافی نیست کل کار ما کرد در منزل اول است. وقتی که منزل اول که تکمیل شد میشه دیگه کار ما بسیار بسادگی پیش میره. حال جیسه تعمیری جیسه ما گفته بودیم که 3 منزل است البته این کار که جیسه شما با منزل 2 کردید جیسه با منزل 3 هم شما همین کار میکنید. اس رو میزنیم در سکند فلور اصل جیسه این سکند فلور جیسه شما کپی میگیرید. کپی گرفتین جیسه در ترد فلور میرید جیسه این قسمت باش میگه کنترل وی و یه دو قسمت که هست که دوست منزل اول تو نیست بیام پیست بشه. حال F5 میرین جیسه منزل نگاه میشه بطن با اون استفاده دیگه بیام بطن آسان. حال جیسه شما ضرورت دارید که مثلا میتونید که مثلا منزل دوم که منزل اول که منزل دو سیم جیسه تفاوت بکنید. مثلا دروازه شما مثلا به این رقم نمیخواید که در منزل اول است یا فرض مثال جیسه شما در پلان میل در منزل بالا مثلا یک کار میتونید جیسه منزل 3 را فعلا پاک کنید جیسه خب منزل 3 را پاک کنید جیسه این منزل را پاک میکنید جیسه منزل دور این جیسه که است در منزل دور جیسه اینی رای است شما داخل میشه این میشه که پلان نظر به مطابق مایل خودتون جیسه را تغییر بدین. یعنی دیگه قسمت دیگه ضرورت نیست که ما برش پارتیشن وال برش بکنیم. این پارتیشن وال اینجا پاک میکنیم شما. دیگه قسمت اینجا مثلا دروازه زیر کاس اینجا به این شکل که در منزل اول گرفت اینجا این هم اینجا ضرور نیست اینجا که شما بگیرید. این سلکشن میگیرین دور سلکشن ستینگ میگیرین جیسه با شکل ساده اینجا فرض مثال از دروازه مثلا از این شکل دبل دور میگیرید شکل ساده باشه اینجا یا فرض مثال دور سایت لایت باشه اینجا کی چیزا رو ما خوانده میگیریم. فرض مثال شکل ساده رو میگیریم ابعادش که است اما ابعاد صحیح است صرف باشه میگیم که اوکی این انتخاب میگیریم و در F5 میگیریم یعنی منزل اول که منزل دو میگیریم تفاوت داشته باشه. این قسمت میگیریم بازی میشه بعدا دیگه برش ما کاتارا هم استفاده کنیم. این کاتارا با کدام شکل شما ما ویژه شما تون کنیم یا با این ترتیب جیسه مثلا اینی کلکینایی که شما پیدا کردید یا سلکشن میگیریم رایت کلیک
ویندوز سلکشن ستینگ میں جیسے دیکھ قسمت مثلا ناویہ تبدیل جیسے تبدیل میں کنی بئی شد میں F5 در F5 کامند جیسے میں ناویہ تبدیل جیسے تغییر داریم یا اگر خواسته باشین که منزل اول و دوم عین چیز باشه عینش بمونید بین ترتیب جیسے به این جیسے شما ضرورت دارید که مثلا اگر خواسته باشین که مثلا اینجا امو ناویت تعمیر یا اتاقش تغییر بده شما میتونید که مثلا اینجا یک اتاق دیگه بگیرید نظر به پلان که شما دارید اگر تیپیک میگیرید خمیر رقم تیپیک میمونه اگر خواسته باشین که تغییر بدید مثلا بسیار بسازی میتونید که تغییر بدید در منزل دوم جیسے شما میتونید که به خاطر نمود جیسے پیک هم بیرون بکشید به اندازه مثلا 70 سانتی 80 سانتی میتونید که دیگه قسمت میں این برش میگه که ات تو پولیگون دمی قسمتی که شما جیسے تلکین دارید شما میتونید که اول اندازهش مشخص بگیرید اسپسیفیک حالا به شکل تقریبی بهتون ما میگیرم فرض مثال جیسے شما میگیرید با شکل مستقیم این جیسے فرض مثال باش میگه که 0.6 سانتی طرفی بین ترتیبی جیسے میگه شما میاین در قسمت اینجا میگه باش میگه که کرییت گایدلاین با این استقامت جیسے مثلا اینجا باش میگه مثلا با یک اندازه مشخص این رقم حالا باش میگه جیسے که دیگه قسمتی را کلیک کو و بعدا باش میگه دیگه قسمت و بعدا باش فایل کلیک و بعدا میگه حالا با این ترتیب جیسے حالا فایل میگه جیسے دیگه قسمتی جیسے براتون چیز اضافه کرد جیسے یا مثلا در منزل اول کار داریم جیسے دیگه که این نودا کلیک میکنید جیسے میگه باز میگه که اد تو پولیگون وقتی که تو پولیگون بکنید جیسے با اندازه از این قسمت می 60 سانتی طرف می جیسے اینجا 0.6 با این ترتیب جیسے شما میاین در کرییت گایدلاین در کرییت گایدلاین جیسے دیگه قسمت با اندازه کیفی اول اما اندازه اسکیل میکنید صحیح تاوس لاین که کار کردیم مثلا جیسے به شکل جیسے بھی سلیکشن میگیری مستقیم دیگه کلیک میکنید بعد هم دیگه جیسے بھی کلیک کریں گے میکنید که استقامت بھی رائٹ کلیک و اوکی حالا جیسے شما میدونید که در F5 کلیک کنیم وقتی که F5 کلیک کردی منزل اول اینجا باش میگه که شو آل ان 3D یہ قسمت مکمل جیسے یہ قسمت منزل پایین سلب بیرون کشیدید اگر خواسته باشین جیسے که مثلا این از این قسمت نباشه از این قسمت پایین کلکین باشه او را میتونید که از طریق کماد مورف اینجا شد اول همون قسمت سکشن میگیرید سکشن میگیرید به اون قسمت یک سالد جور میکنید باز یک سکیلش بگیرید قسمی که براتون کار کنید یا با اون شکل یا بعدا باز براتون کار میکنید که با کدام شکل این البته پیکای است که نما هست اگر خواسته باشین که دیگه تغییرات برید جیسے بالای این کلیک میکنید جیسے دیگه قسمت جیسے میگه باش میگه مثلا offset all edges یا فرض مثال باش میگه که فلت اور چامفر فلت اور چامفر باش میگه مثلا 50 سانتی جیسے میگه مثلا 0.25 سانتی این فلت کو اگر فلت میخواستید تا یک شوی 25 سانتی بعد دیگه هاوس میدونه اگر خواسته باشه که بعد چامفر کنه که بعد تاوس یک خط مایل دو نقطه را که دیگه ارتباط بده شما چامفر میگیره حالا مثلا اگر 25 بهش بگیرید بهش کنید براتون چی میشه یه فلت بهش میگیرم 25 اوکی یا انتخاب میگیرید میده F5 یه قسمت شما میتونید که نظر به مایل خود جیسے میدونید اگر خواسته باشین که این قسمت رنگش هم تغییر بدین شما اول میسار اسپلیت میکنید وقتی که اسپلیت کردی در سرفیس میرین جیسے رنگش تغییر میدی فرض مثال اینجا می اینجا باش میگه جیسے که چی اسپلیت این میسار انتخاب میکنید جیسے میسار انتخاب میکنید که این سایه دیگه دور شد که جدا شد در سلاب سلکشن ستینگ می اینجا باش در سرفیس جیسے فرض مثال رنگ بیرون برش میگیری یا رنگ یک رنگ دیگه میگیری فرض مثال یک رنگ دیگه برش میگیری اینجا برش فرض مثال یک رنگ دیگه مشخص میشه که یک رنگ انتخاب کنید یا شما میتونید که نظر به مایل خود جیسے یک رنگ انتخاب کنید بکنید اسکیپ F5 این قسمت آفساید یا میتونید که رنگ زیر مکمل رنگ اول وارد بگیرید باز اگر شما خواسته باشید که در این جیسے پیکای چینایی بتین مثلا برآمدگی مثلا پاتورا برش میگید جیسے بودون جیسے object میں جیسے object جیسے دینی قسمت the basic library میں جیسے the basic library جیسے the building structure جیسے دینجا the cladding و the molding میں جیسے the molding کا مطلب جیسے دینجا شما اشکال مختلف چیزا دارید آدمی پیکای چینایی دارید جیسے پیکای شما شیپ هست
با شکلی که بای دیفالت از طرف خود سافت‌ور است. اگر شما خواسته باشید که خودتون کلیک کنید باز یک درس مختصری است به خاطر کاستم تول باز براتون کار میکنم که کلکین بدلتان، دروازه بدلتان، پایه بدلتان یا هر شکلی که شما خواسته باشید. یا مثلا یک تکسچر شما میخواین که یک دیوار خودتون یک رنگ بدین یا مثلا یک عکس خود میخواین که داخل از ساختمان انزد کنین، کارا رو باز داخل یک نوشته مشخص بکنید که تمامش باز کار کنید. در غیر از مثلا مولدینگ مشخصی که شما کار دارین از این انتخاب میکنید. اندازه‌اش اینجاست یک در 13 سانتی و ارتفاعش هم چقدر 13 در 1. حالا بای دیفالت اینو موقع میکنید. مثلا فرض مثال در قسمت این انتخاب میکنید، این اینجاست دوران میکشید. مثلا فرض مثال با این شکل میگیرید، این انتخاب میکنید. این صرف همین سایه مستقیمش است البته نیست. خب سایه کربش بود نیست تو دیگه باز کار بکنید. در کدام قسمت آمده اید؟ در قسمت پایین آمده. این حال شما میتونید که الیویشن از این رسید تعیین کنید. مثلا آبجکت سلکشن ستینگ می اینجا برش ارتفاع چقدر میتونید رسید؟ 10 سانتی نیم مثلا در منزل دیگه کار دارید 3.15 این رو اوکی میگی. یا میتونی که سکشن بگیرید و راستن در اینجا کار داری انتقالش بدید و توی از جام کسی جسد سرچپا بود این سلکشن میگیری. دیگه قسمت اینجا سر روتیت کلیک میکنی، از اینجا برش میگیری انتخاب 90 درجه دورش میکنی، از اینجا انتخابش میکنی میاریش موو کلیک میکنی دیگه قسمت دیگه میکنی و بعد برش میگی که حالا اینجا سر این ارتفاعی چقدر است؟ 13 سانتی است. چقدر است؟ 13. این شما میتونید که سلکشن بگیرین آبجکت سلکشن ستینگ در این قسمت اینجا ارتفاعی دیگه حداقل 60 سانتی شما میگیرید. 60 انتخابش میکنید 60 در 60 میاد البته. اوکی. حالا شما F5 هم میدونید. این قسمت چی میشه؟ یه بس میگی سلکشن شو آل ان 3D. اینا این قسمت به خاطر که راستن سرزمین اسپسیفیک بیاین است. شما میتونید که اندازه رو زوم بگیرید یا میتونید که جسد که این قسمت بیاین در داکومنت در داکومنت اینجا سر چی بیاین؟ سکشن. اینی مثال اینجا سر یک سکشن میگیری. سکشن این طرف سعی میکنی. سکشن چند است اینجا؟ 7. حال شما در سکشن 7 می این سلکشن میگیری، از این قسمت انتخابش میگیری، از یه بالاش میگیری دیم جایی که فت بیاید. مثلا از این انتخابش میگیری و استقامت به یک استقامت آمد. حالا بس چی میگیری؟ F5 F5 بزنید به استقامت. این با شما اندازش نظر به پلان خود، نظر به اندازه خود میرسید میره جور میکنه. فرض مثال این میگی 60 نه 60 زیاد است 40 سانتی. 40 انتخابش میگیری و این طولش هست اینجا که طولش چقدر باشه. این رو اوکی میکنی، این اندازه رو جور میکنی. با شما در سکشن 7 میرسه که شما میتونید که سلکشن بگیرین و دیگه قسمت اینجا میره انتخاب کنین و به استقامت میگیرید. جسد اینجا بس میگی که حالا اگر شما خواسته باشین که طول از این زیاد کنین این سلکشن بگیرید، بالا یک نوت کلیک کنید، اینجا باش میگی که موو نود گفتید که به استقامت مشخص تا اینجایی که کرو است این انتخاب میکنید. حالا باش میگی که با استقامت باید مکمل میشه. با سایه که گل کسی اینجاست شما میتونید که از دیگه قسمت بین در داکومنت در آبجکت در دیزاین در آبجکت اینجاست در بیلدینگ استراکچر در مولدینگ این سایه کرو انتخاب میکنید. سایه کرو باز مطابق با قوسی که شما گرفتین 25 سانتی که شما دارید مطابق از جورش میگیم و حساب نمای مقبول. خب معمولا میرسد مولدینگ در منازل وسط کسی نمیدونه. در منازل وسط قطاره میباشه، در منزل آخر باز پیک میگیرن یا به این شکل یا پیک که شما کستم جور میکنید. این باز اختیار بده شماست با کدام شکل و این کار که ما در منزل دو کدوم میرسید شما میتونید که در منزل آخر کنید. در این منزل شما صرف قطاره میگیرید.